توی نور خونواده امام حسین، توی نور خونواده امام حسین، توی عشق فوق‌العاده امام حسین، توی اولین علی نسل فاطمه، آقازاده امام حسین، آقازاده امام حسین. تو کشور ما به عشق طاقات شدن جوونا، امام حسینی زین الحرم. تو کشور ما، تو کشور ما به عشق طاقات شدن جوونا، امام حسینی بین الحرمینی. ای جانم علی ابن حسین، با تو عشق مهمون حسین، ای جانم علی ابن حسین، با تو عشق مهمون حسین. ای دورش میگردی یا میگی جون من به قربون حسین، ای جانم علی ابن حسین، ای جانم علی ابن حسین.